بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بزرگواران. هر کدوم از من و شما دوست داریم که در زندگی از سعادت و خوشبختی برخوردار بشیم. یکی از ارزش‌هایی که در نظام‌های اجتماعی ما به کثرت بر زبانها جاری هست و ازش سخن به میان میاد وقتی که میخوان خوبی یک فرد رو بیان بکنند، وقتی که میخوان از یک فرد به عنوان یک فرد موفق و خوب در جامعه یاد بکنند، میگن آدم خانواده‌داری هست. بار معنایی این جمله که فلانی آدم خانواده‌داری هست اینه که به یک سری از ارزش‌ها پایبند هست، به خلقیات و سلوکیات، رفتارها و منش‌های آراسته هست که به عنوان ارزش‌های اخلاقی بیانگر تربیت خانوادگی اوست و بیانگر اینه که در یک نظام خانوادگی خوب تربیت شده. این که فلانی آدم خانواده داری هست برای ما این معنا و مفهوم رو تداعی میکنه که خانواده به عنوان یک ارزش و مفهوم واقعا ارزشمند در نظام اجتماعی انسانها از جایگاه و اهمیت خاص و ویژه‌ای برخوردار هست که در سنجش و ارزیابی اخلاق و رفتار و منش دیگران به عنوان یک معیار، به عنوان یک ملاک، به عنوان یک سنجه اهمیت پیدا میکنه، تا جایی که وقتی که میخوان یک فرد رو به عنوان فردی خوب، فردی خوش رفتار و فردی خوش کردار و درست کردار ازش یاد بکنن، میگن فلانی آدم خانواده داری هست. و برعکس، اگر رفتار کسی، اگر گفتار کسی درش زشتی و ناپسندی باشه، عبارات و قضاوت هایی که درباره او انجام میشه این هست که گویی خانواده نداره، یعنی خوب تربیت نشده، یعنی اینکه بد اخلاقی، یعنی اینکه رفتارهای زشت و ناپسند در نظام خانوادگی جایگاهی نداره. و انسان وقتی خوب تربیت میشه، وقتی از ارزش‌های اخلاقی برخوردار میشه و وقتی در زندگی خودش از سعادت و رستگاری برخوردار میشه که تربیت خانوادگی خوب و درستی رو دریافت کرده باشه. و همین اهمیت تربیت بر اساس ارزش‌های اخلاقی رو در نظام خانوادگی میرسونه. و به همین خاطر هست که اگر ما نگاهی به آیات قرآن کریم در رابطه با سنت‌ها و قوانین الهی در نظام زندگانی داشته باشیم، می‌بینیم که اخلاق اساس و شالوده قوام و ماندگاری جوامع هست. و همین معنا و مفهوم درباره نظام خانوادگی هم به صورتی عینی و تطبیقی به طور کامل مصداقیت پیدا میکنه. سنت الهی در نظام زندگی این هست: و اذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدمیرا. اگر بخوایم مردمان یک شهر، مردمان یک آبادی رو، مردمان سرزمینی رو به هلاکت برسونیم، اونها
در مسیری قرار میگیرن امرنا مترفیها، افراد خوشگذران اون رو، زیاده خواهان اون رو، رفاه طلبان اون رو، بیغمهای اون جامعه رو، یا کسانی رو که در عیش و عیاشی غرق شده اند، اونها رو در مسیری قرار میدیم که با غفلت از ارزش‌های اخلاقی در بدیها زیاده روی بکنند، به فساد و تبهکاری بپردازند و بعد به عذاب الهی گرفتار بشن. این چون این جامعه‌ای که این گونه باشه، افراد اون غافل از ارزش‌های اخلاقی عمل بکنند، به چالش‌های جدی و ناخوشی‌هایی گرفتار میشند که الله متعال می‌فرماید فحق علیها القول فدمرناها تدمیرا. فروپاشی اجتماعی، فروپاشی اقتصادی، فروپاشی یک جامعه. نظام خانوادگی هم همین گونه است. این سنت الهی، این قانون الهی در رابطه با نظام خانوادگی هم همین گونه است و از این اهمیت برخوردار هست که اگر در نظام خانوادگی فرد غافل بشه از ارزش‌های اخلاقی و توجه نکنه به آنچه که خانواده او رو در مسیر درست قرار میده، زیاده روی بکنه در گناهان، غافل بشه از ارزش‌های اخلاقی، غافل بشه از راهنمودهای الهی، غافل بشه از راهنمودهای نبوی، نتیجهش فروپاشی نظام خانوادگی خواهد بود. البته این بدین معنا نیست که اگر فردی تلاش خودش رو به کار بگیره، از ابزار و اسباب در اختیار برای تربیت خوب و پسندیده فرزندان خودش به کار بگیره و عمل بکنه، 100% باید فرزند او رفتاری ایدئال و بلکه رویکردی آرمانی بر اساس اون آرزو و تمنایی داشته باشه که پدر و مادر در نگاه آرمانی نسبت به موضوع تربیت فرزند خودشون دارند. جدیت در تربیت و البته حساسیت مبتنی بر توجه به ارزش‌های اخلاقی مورد تاکید در قرآن و سنت و عرف از اهمیت خاص و ویژه‌ای در این زمینه برخوردار است. اما حساسیت بی مورد به خرج دادن در شرایطی که پدر و مادر رو به حساسیتی برسونه و بکشونه که از شرایط نرمال، طبیعی و عادی خارج بشند و با رفتاری صرفاً احساسی و با رویکردی حساسیت برانگیز نسبت به تربیت فرزند خودشون اقدام بکنند، چه بسا این مسئله با رویکرد سختگیرانه‌ای که در پیش میگیرند نتایج و پیامدهای معکوس و منفی داشته باشه. در اصل دینداری همین گونه است. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند ان الله یعطی بالرفق ما لا یعطی بالعنف، یعنی الله متعال در ازای نرمخویی و منش پسندیده و سنجیده نتایجی رو میده که در برابر تندخویی و رفتارهای سختگیرانه نمیده. و اگر تسامح و رواداری و خوش اخلاقی و خوش رفتاری در رفتاری و رویکردی وارد بشه، اون رویکرد و اون رفتار رو آراسته و زیبا میکنه. و اگر نرمی و آسانگیری از کاری گرفته بشه، اون کار سخت و دشوار و زشت و ناپسند میشه. در تربیت فرزندان هم همین گونه است. در نظام خانوادگی هم همین گونه است. ما باید از این جهت که فرزندان ما خوب تربیت بشند، در رویکردی عملی با تربیتی عملی و نظری حساسیت داشته باشیم، بدین معنا و مفهوم که جدیت به خرج بدیم برای نهادینه سازی ارزش‌های اخلاقی در فرزندان خودمون و تربیت اونها بر اساس راهنمودهای قرآنی و نبوی و عرف‌های خوب و پسندیده‌ای که در جامعه در چارچوب ارزش‌های دینی مورد استقبال قرار گرفته. اما برعکس، اگر این حساسیت
تهی از عقلانیت، تهی از واقع نگری، تهی از توجه به ارزش‌های قرآنی و نبوی باشه، نتیجه معکوس خواهد داد و انسان رو حتی اگر در ظاهر جدی باشه به مرحله از سختگیری میرسونه و میکشونه که نتایج ناشی از این سختگیری بدور از عقلانیت، سختگیری بدور از ارزش‌های اخلاقی، بدور از ارزش‌های قرآنی، بدور از ارزش‌های نبوی در تربیت فرزندان، اونها رو با چالش‌های جدی مواجه بکنه. اینجاست که ما برای این که موفق باشیم در آنچه که می‌خوایم انجام بدیم، باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین با کودکان زبان کودکانه داشتند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین با همسران خودشون ادبیات و منشی گفتاری و اخلاقی داشتند که شریک زندگیشون سراسر به طوری همه جانبه احساس میکرد که شریک زندگی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست. احساس میکرد که از اون سهم و حقی که باید در زندگی با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، نه به عنوانی که ایشون رسول الله هستند، به عنوانی که ایشون فردی از افراد بشر و شوهر این خانم به عنوان مادری از مادران مؤمنان هستند، برخورداره. و به همین خاطر یک نمونه اخلاقی خوب و پسندیده از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین رو در نظام اجتماعی اون روز که دارن الگو سازی میکنند برای رفتارهای خوب و پسندیده در تعامل با همسر یادآور میشن. در جامعه‌ای که زنان رو جزو افراد اثرگذار در جامعه قلمداد نمی کردند و زن از سهم و حقی در زندگی برخوردار نبود و صرفاً پاسخگوی نیازها و غرایز افراد و مردان بود و حتی در اون جامعه برخی از قبایل فرزندان دختر خودشون و نوزادان دختر خودشون رو زنده به گور می کردند، در اون جامعه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ارزش‌های اخلاقی رو نهادینه می کنند با تکیه بر ارزش‌های خانوادگی. نحوه تعامل با دختر در کدوم جامعه؟ و اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. جامعه‌ای که اگر در بیان البته برخی از قبایلش بشارت این بهش داده میشد، به فردی داده میشد که صاحب فرزندی دختر شده ای، چهرش سیاه میشد، ننگی میدونست که با خودش در این اندیشه فرو میرفت، در این فکر فرو میرفت که ننگ نگه داشتن و زنده نگه داشتن این دختر رو که بشارت تولدش رو گرفته با خودش نگه داره یا زنده به گورش بکنه. از قوم خودش فراری میشد، این رو ننگ خودش میدونست. در این نظام اجتماعی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین نحوه تعامل با فرزند رو، با فرزند دختر رو نهادینه میکنند. بشارت میدن از این که اگر کسی فرزندان دختر خودش رو تربیت بکنه یا دختران خردسالی رو تربیت بکنه، به خوبی تربیت بکنه، از جایگاه خاص و ویژه‌ای در بهشت برخوردار میشه در کنار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. یا در جامعه‌ای که برخی از ارزش‌های اخلاقی همچون نحوه تعامل با همسر و شریک زندگی درش کمرنگ هست، رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین در دوره عادت ماهیانه همسران خودش اگر اونها از لیوانی آب سر میکشند، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دهان مبارک رو دقیقاً بر همون جایی میگذارند که همسر ایشون گذاشته بود و آب می نوشند و لقمه از همون
بخشی از غذا میگیرند که همسر ایشون از اونجا لقمه گرفته بود و این بیانگر اخلاق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خانواده ایشون از ذکر این چنین گزارش ها و روایت هایی بی‌نیاز هستند که مثلا برای ما روایت بشه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دهان مبارک رو دقیقاً بر همون بخشی از لیوان گذاشتند که همسر ایشون از اون لیوان آب نوشیده بود و این ماییم که به این گزارش ها و روایت ها نیازمندیم تا انسان مسلمان برای توجه به ارزش های اخلاقی در زندگی خودش، در تعامل با همسر خودش، بدونه که الگوی زندگی مسلمان این گونه عمل کردن، پس از ایشون الگو برداری بکنه، خوش اخلاق باشه با همسر خودش، خوش اخلاق باشه با شریک زندگی خودش، خوش اخلاق باشه با فرزندان خودش. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین در رفتار با نوه های خودش، با فرزندان فاطمه، با حسن و حسین رضی الله عنهما چگونه رفتار میکردند؟ حسن و حسینی که خردسال بودند، رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین با حالت 4 دست و پا حسن و حسین رو بر پشت خودشون سوار میکردند. وقتی که با حسن و حسین سخن میگفتند با ادبیات کودکانه سخن میگفتند. وقتی که با حسن و حسین رفتار میکردند با رفتاری کودکانه که مورد پسند کودک، مورد پسند حسن و حسین خردسال باشه، باهاشون رفتار میکردن، باهاشون بازی میکردن. این یعنی اخلاق نبوی در زندگی و این یعنی اهمیت اخلاق در خانواده و جایگاهی که منش و اخلاق خوب و پسندیده میتونه در زندگی داشته باشه. و بر این اساس هست که میگیم کاملا بجاست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین میفرمایند که ان احبکم الی و اقربکم منی فی الاخره احاسنکم اخلاقا. محبوبترین شما در نزد من و نزدیکترین شما به من در آخرت کسانی هستند که بهترین اخلاق رو داشته باشند. و چه خوب و پسندیده است که اخلاق خوب و پسندیده با خانواده و در نظام خانوادگی خودمون رو از نحوه اخلاق و رفتار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با خانوادهشون به عنوان خانواده الگو فرا بگیریم و با این الگو برداری در تعامل با اعضای خانوادهمون عمل بکنیم. توفیق از سوی الله متعال هست و با امید به این توفیق این بخش از برنامه شقایق رو به پایان میبریم. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. در حفظ و پناه الله متعال باشید.